یکی دیگه از عواملی که باعث میشه اولیاء خدا تنها بمونن، باعث میشه که دیگران جدا بشن از اونها، اینه که اهدافی که اولیاء خدا دارن اهداف بلندیست. اونها قله ها رو نشون میدن و مردم رو به سمت قله ها دعوت میکنن و البته همه هم اهل رفتن به قله نیستن، طبیعی که خب تنها میمونن. دعوتشون به توحید بوده، بندگی بوده، خدا ترسی بوده، توجه به ابدیت بوده، مردم رو به این چیز، توجه به عدالت بوده، به این چیزا دعوت کردن. درسته که اگر هر کدومشون حکومت رو به دست میگرفتن امنیت رو بیاوردن، با اینکه اگه حکومت رو به دست بگیرن امنیت، رفاه، آبادی، آزادی در حد معقول رو میارن. امام زمان علیه السلام وقتی تشریف میارن زمان ظهور همه این چیزا رو میارن در حدی که انسان نیاز داشته باشه خواهند آورد، ولی اهداف اینا نیست، اینا رو هدف قرار ندادن. هدف انبیا و اولیا پایین ترین کلاسشون هم باز بالاتر از این حرفا بوده، پایین تر، یعنی چون اولین کلاس انبیا و اولیا هم بوده که تعلق دل نبندید به دنیا. خب رو این جهت مشتریشون کم میشد. وقتی که این چنین شد مردم رو به سمت قله ها دارن دعوت میکنن. عرض کردم هر کسی که حال قله رفتن نداره، که هر کسی که حال این رو نداره. بعضی همون، حالا عذر میخوام، در حد همون علفشون فراهم باشه کفایت میکنه براشون، بیشتر از این رو نمیخوان. که کسی که هدفش با هدف انبیا و اولیا یکی نباشه، اون دنبال مشروع خودشه، دنبال کار اونها نیست، دنبال کار اونها نیست. کسی که اهدافش این هست که دنیای خودش رو حفظ بکنه، آبروی خودش رو حفظ بکنه، اونجایی که باید برای ولی خدا سرمایه بده، آبرو بده، جان بده، مال بده، این اهل این حرفا نیست. این هدفش همین چیزاست، حفظ جان، حفظ فرزند، حفظ مال، همین چیزاست. حاضرم نیست در راه ولی خدا اینا رو بده. خب طبیعیه که اون روزی که قرار شد فداکاری بکنه این نمی کنه، این هدفش یه چیز دیگه است، این هدفش یه چیز دیگه است، طبیعیه که فداکاری نمی کنه. در روز عاشورا امام حسین علیه السلام یه ملاقات خصوصی داشت با عمر سعد، یعنی ابو عبدالله علیه السلام با دو نفر سربازای دیگه‌اش رو، یاران دیگه‌اش رو فرمودن، با دو نفر، یکی از دبلفست، یکی از تلی اکبر، با این دو نفر بود و اون طرف هم عمر سعد با پسر خودش و غلام خودش توی خیمه. امام حسین علیه السلام به هر حال مظهر رحمت خداست، به فکر او هم هست که بتونه او رو نجات بده. امام حسین علیه السلام فرمود که عمر این کار رو نکن، انتهاش جهنمه، برای خودت جهنم نخر. او گفتش که من اگه با تو نجنگم خانه و ملک من رو میگیرن. امام حسین فرمود که من بهترشو بهت تو حجاز میدم. گفت اگه من با تو نجنگم زن و بچه‌م در امان نیستن. امام حسین علیه السلام فرمود من ضمانت میکنم، من تضمین میکنم. هی بهانه آورد، ابو عبدالله جواب میداد. بوی ملک ری به مشامش خورده بود، مستش کرده بود دیگه. بعد نهایتاً قبول نکرد. امام حسین علیه السلام فرمود که بدون که گندم ری رو نخواهی خورد، از گندم ری نخواهی خورد. یه طعنه زد به امام حسین، یه تیکه انداخت، گفت ما به جوش هم راضیه، گندمش رو نخوریم، به جوش هم راضیه. ابو عبدالله دیگه بلند شد بعد بیرون. تو بوی ملک ری مستت کرده، هدفت اونه، تو با ما نیست. امام حسین اومد بیرون. خب میدونید کربلا تمام شد، سرهای مقدس شهدا رو آوردن کوفه پیش ابن زیاد. عمر سعد اومد برای اینکه اون ملک ری رو حکمش رو براش بنویسن، اومد پیش ابن زیاد گفت امیر الوعد وفا، قرار شد با حسین بجنگم، بکشم او رو، کشتمش، اون ملک ری رو حکمش رو برای من بنویس. ابن زیاد گفتش که تو ابتدا اون فرمانی رو که بهت دادم که با حسین بجنگی او رو برده بیار بر من، اون رو برده بیار. عمر سعد رفت اون فرمان رو آورد داد بهش. ابن زیاد پارش کرد، میخواست سند نباشه دست عمر سعد که من به تو دستور دادم با حسین بجنگی، این سند رو پارش کرد. بعد گفتش که فلان فلان شده، پسر پیغمبر رو کشتی، ناز شستم میخوای، برو گم شو. عمر سعد اومد بیرون میزد رو دستش، میگفت مالی ولل حسین، به من میگفت از گندم ری نخواهی خورد، من طعنه میزدم، میگفتم به جوش هم راضیم، هیچی گیرش نیومد. تو تاریخ هست که حالا اونی که معروف و مشهوره اینی که مختار او رو کشت،
توی بعضی از نقل ها هستش که خود ابن زیاد کسی رو فرستاد شبانه او رو تو رخت خواب کشتنش، که بعدن هم دیگه نتونه بگه که حکم ابن زیاد بود که به من گفت برو حسین رو بکش، خودم کشتم او رو به خوش خدمتی کردم. خسرت دنیا و الاخره.